ادامه سوز و گداز و جنگ گرگ ها در درون رژیم آخوندی به خاطر تصویب قطعنامه پارلمان اروپا. غیظ و سوزش رژیم آخوندی و جنگ و جدال باندهای حکومتی به دنبال تصویب قطعنامه پارلمان اروپا در مورد نقض حقوق بشر در ایران و تأکید پارلمان اروپا بر ضرورت پیگیری وضعیت حقوق بشر در ایران همچنان ادامه دارد و مقامات رژیم وحشت و سراسیمگی خود را به اشکال مختلف نشان می دهند. نقوی، سخنگوی کمیسیون امنیت مجلس آخوندی: تصویب این قطعنامه مداخله آشکار در امور داخلی کشور است. اتحادیه اروپا اصلا حق دخالت در امور کشور را ندارد. تصویب این قطعنامه اقدامی خارج از عرف دیپلماتیک و روابط کشورهاست. همانطوری که نظام از ابتدا اعلام کرده، مذاکرات با 5 به علاوه 1 فقط درباره مسائل هسته‌ای است و اجازه نمی‌دهیم هیچ نوع مسئله دیگری به آن اضافه شود. به تیم مذاکره کننده هسته‌ای نیز گفته شده که در صورت مطرح شدن مسئله‌ای خارج از موضوعات هسته‌ای، حق ادامه مذاکرات را ندارند. متاسفانه تصویب این نوع قطعنامه‌ها جز اینکه روابط بین نظام و اتحادیه اروپا را مختل می‌کند، تأثیر دیگری ندارد. اگر دولت و دستگاه دیپلماسی زمانی که کاترین اشتون با محکوم فتنه 88 دیدار کرد، او را اخراج می‌کرد تا سفرش نیمه تمام بماند، قطعاً امروز شاهد تصویب چنین قطعنامه‌هایی نبودیم. پاسدار نقدی، سرکرده بسیج ضد مردمی: در قطعنامه میگویند بیایند در ایران دفتر بزنند. شما غلط میکنید که در ایران دفتر بزنید. بسیج نمایشگاه حقوق بشر دایر میکند تا اتحادیه اروپا از این نمایشگاه بازدید کند. آصفری، عضو کمیسیون امنیت مجلس ارتجاع: با توجه به دیدارهای خارج از عرف هیئت‌های پارلمانی اروپایی که با برخی محکومان فتنه 88 انجام شده است و نیز دخالت‌های آشکار و پنهانی که در فتنه 88 داشتند، آنها سابقه خوبی ندارند. بنابراین اگر هدف آنها از تأسیس دفتر نمایندگی در تهران جاسوسی و ادامه اعمال خرابکارانه گذشته باشد، به طور قطع با تأسیس این دفتر در تهران مخالفت می شود. آخوند رسایی، عضو مجلس ارتجاع: گستاخی های اروپا و آمریکا و دخالت در امور داخلی کشور از جمله ایجاد علامت سؤال در رأی روحانی و نامشروع خواندن ریاست جمهوری وی بر اساس استانداردهای انتخاباتی اروپا نتیجه نرمش غیر قهرمانانه و حرکت‌های نابجایی است که در سایه سیاست لبخند دولت در برابر ظالمان مطرح می‌شود. اگر دولت بخواهد در این امور بنا را بر تساهل و تسامح قرار دهد و دائما چشم خود را بر زیاده‌خواهی غربی‌ها ببندد، مجلس و دستگاه قضایی چنین مشی را دنبال نمی‌کنند، بلکه با استفاده از ابزار و جایگاه قانونی به وقتش پاسخ می‌دهند.